یکی از اون بحث برانگیزترین سوالایی که ذهن خیلی‌ها را به خودش درگیر کرده زمان تعویض روغن موتوره. خب این زمان تعویض دقیقاً چیه و ما چطوری بفهمیم که این زمان تعویض توی خودروی ما رسیده؟ ببینید، شاید شنیده باشید که میگن هر 5000 تا یا هر 6 ماه یک بار شما باید روغن موتور رو تعویض کنید. یا کسایی هستن که میگن که ما از خودرومون کم استفاده میکنیم و شاید در عرض 1 تا 2 سال 5000 تا هم حتی پر نمیشه. تو این مورد باید چیکار کرد؟ یا اینکه توی دفترچه راهنمای ماشینتون خودروسازا میان یه سری اطلاعات رو در رابطه با نوع روغن موتور و زمان تعویضش هم ارائه میدن و خب حالا دقیقا نمیشه به این زمان استناد کرد، چون ممکنه حتی زودتر از این زمان هم روغن موتور نیاز به تعویض داشته باشه. یا اینکه توی خودروهای جدیدتر اومدن از سیستم نظارت روغن موتور بهره بردن که این میاد وقتی حالا زمان تعویض این روغن میرسه یه هشداری رو به راننده اعلام میکنه. با توجه به این مواردی که اشاره کردم بهش، ما هر چند وقت یک بار باید روغن موتور رو تعویض کنیم. من میخوام این مسئله رو یکم بازترش کنم و یکم دقیق‌تر این مسئله رو بررسی کنم. ببینید، داخل موتور خودرو یه سری قطعات متحرک وجود داره، مثل پیستونا که دائما در حال حرکتن و با داره سیلندر در تماسن و همونطور هم که میدونید اگه هر چیزی با هم در تماس باشن، مثل این دستامون که وقتی من بخوام این دوتا دست رو به هم بمالم یه استحکاکی بین این دوتا به وجود میاد که مقداری از این حرکت تبدیل به گرما میشه که این هدر میره و مقداریش هم به کار و انرژی. تو موتور خودرو هم دقیقاً به همین شکله، در اثر حرکت دوتا فلز روی هم استحکاک به وجود میاد و برای اینکه ما بتونیم این استحکاک رو به حداقل خودش برسونیم، روغن موتور میاد نقش قربانی رو بازی میکنه و در اثر قرار گرفتن این روغن موتور بین این دوتا فلز یه لایه یا فیلم نازک روغن رو تشکیل میده که باعث میشه این دوتا قطعه نسبت به هم آزادانه حرکت کنن و از سایش و استحکاک جلوگیری کنه. اما بعد یه مدت که این روغن موتور کار میکنه و در اثر ترکیب اکسیژن با روغن موتور واکنش اکسیداسیون رخ میده، به دلیل حالا سایشی که در داخل موتور ایجاد میشه ذرات ریزی هم از این قسمت های متحرک جدا میشن و ترکیب میشن با روغن موتور که اینا در حد میکرونن و باعث میشه روغن موتور رنگ سیاه رو به خودش بگیره و خاصیت روانکاریش رو از دست بده در مرور زمان. و به گفته دوستانی که میگن ما از خودرومون خیلی کم استفاده میکنیم و در عرض 1-2 سال روغن رو تعویض میکنیم، به دلیل واکنش اکسیداسیون روغن دچار تجزیه و خراب شدن میکنه و این شد جواب این دوستان که هیچ روغنی بیش از 1 سال داخل موتور دووم نمیاره. اما ما وقتی روغن موتور رو تو زمان مناسبش تعویض نکنیم باعث میشه روغن موتور کیفیت خودش رو از دست بده و همین کم شدن کیفیت باعث میشه سایش بیشتری در موتور خود رو ایجاد بشه که این میتونه باعث آسیب و خرابی زود هنگام توی موتور بشه. حالا یه مثال ساده بزنم. اگه دیده باشید وقتی روی یه تکه چوب ما بیایم یه مقدار سنباده بکشیم باعث میشه ذرات ریزی از اون جدا بشه. تو موتور خود رو هم دقیقاً به همین شکله، وقتی ما روغن موتور رو تو زمان مناسبش تعویض نکنیم باعث میشه روغن اولا کیفیت خودش رو از دست بده و دیگه نتونه اون لایه یا فیلم نازک رو روی قطعات متحرک ایجاد کنه که همین عامل باعث میشه سایش به شدت بالا بره و ذرات ریزی هم از این قطعات جدا بشن و حالا یه سری از این ذرات که بزرگترن و در حد میکرون هستن نمیتونن از فیلتر روغن عبور کنن و یه سری که خیلی ریز هستن و در حد میکروسکوپی ان، اینا خودشون رو در واقع از این فیلتر عبور میدن و با روغن ترکیب میشن که دلیل سیاهی این روغن هم دلیل ذراتی که از قطعات داخل موتور جدا میشه. که اگه ما بیایم یه نمونه از روغن موتور ماشینمون رو با کارکردهای متفاوت به آزمایشگاه بفرستیم، مثلا یک روغن موتور با کارکرد 3000 تا، یه روغن موتور با کارکرد 5000 کیلومتر و یه روغن موتور مثلا 8000 کیلومتر ما به آزمایشگاه بفرستیم، تو نتیجه آزمایش میبینیم که روغن موتوری که ما توی 3000 تا تعویض کردیم ذرات کمتری نسبت به
روغن موتوری داره که ما توی 8000 تا تعویض کردیم. نتیجه این آزمایش نشون میده که هر چقدر ما بذاریم روغن موتور بیشتر توی موتور خودرو کار کنه، باعث میشه کیفیتش رو از دست بده و سایش بیشتری توی موتور ایجاد بشه. اما تعویض روغن موتور به چند تا عامل و فاکتور مهم دیگه هم بستگی داره. خب ببینید، روغن موتورها انواع مختلفی دارن و نمیشه که همشون رو توی یه دسته قرار داد و اینا میتونن کارکردهای متفاوتی رو ارائه بدن. روغن موتورها به طور کلی به 3 تا دسته اصلی تقسیم بندی میشن. نوع اول روغنهای معدنی یا معمولی هن که اینا خیلی هم رایجن و توی ایران حالا 60% خودروها از این نوع روغن موتورها استفاده میکنن و حالا قیمت نسبتا ارزانی دارن و اینا از تصفیه نفت خام به عنوان پایه خودشون استفاده میکنن و شکل مولکولی نامنظمی دارن، ولی حالا عیبی دارن اینا باید زود به زود تعویض بشن و بین حالا 3 تا 5000 کیلومتر اینا باید حتما تعویض بشن و دیگه نمیتونن کارهای لازم رو داشته باشن. نوع دوم روغنهای فول سنتتیکن که اینا عملکرد فوق‌العاده‌ای دارن و پایداری حرارتی خوبی رو ارائه میدن، ولی قیمت نسبتا بالایی دارن و بین 10 تا 12000 کیلومتر اینا باید تعویض بشن و اکثر خودروهایی که در حال حاضر دارن تولید میشن از این نوع روغن موتور استفاده میکنن، ولی خب خودروهای قدیمی تر معمولا از روغنهای معمولی بهره میبرن. نوع سوم هم روغنهای ترکیبی یا نیمه سنتتیکن که از ترکیب روغنهای معمولی با روغنهای مصنوعی ساخته میشن و اینا خیلی بهتر از روغنهای معمولی هن و عملکردشون عالیه نسبت به روغنهای معمولی و زمان تعویض هم بین 5 تا 8000 کیلومتر اینا میتونن توی خودرو کار کنن. عامل دوم سن و وضعیت خودرومونه. ببینید، خودروهایی که نسبتا قدیمی ترن اینا تمایل بیشتری به سایش و فرسودگی دارن و اینا باید روغن موتورشون رو زود به زود تعویض کنن. عامل سوم شرایط محیطی و نوع رانندگی. ببینید، این عامل خیلی توی زمان تعویض موثره. اگه حالا ما فشاری که به خودرومون میاریم خیلی زیاد باشه و با حالا شتاب‌های بالا و رانندگی توی ترافیک و جاده‌های ناهموار داریم این کار رو انجام میدیم، باعث میشه دمای موتور بالاتر بره و باعث میشه این زمان تعویض هم کوتاه‌تر بشه نسبت به اون کارکردی که خودرومون داره. پس همونطور هم که گفتم زمان تعویض کوتاه‌تر میشه و اگه هم از روغنای معمولی استفاده میکنید این زمان حتی ممکنه توی 3000 تا هم شما مجبور باشید روغن رو تعویض کنید. اما در صورت رسیدن زمان تعویض روغن موتور یک سری علائم و نشانه هایی توی خودرو در واقع ظاهر میشه. اولین نشانه واضح روشن شدن چراغ روغنه که توی خودروهای قدیمی تر این بیشتر هست و توی خودروهای جدیدتر سیستم نظارت در واقع روغن موتور در واقع هشدار میده. دومین نشانه تغییر صدای موتوره. وقتی که هنوز روغن کیفیت لازم رو داره باعث میشه فیلم نازش روغن به خوبی روی قطعات در واقع متحرک ایجاد بشه، ولی خب بعد یه مدت که ماشین کار میکنه و روغن موتور زمان تعویضش میرسه باعث میشه اون فیلم نازش روغن به خوبی روی قطعات داخلی ایجاد نشه و همین عامل باعث میشه صدای موتور بیشتر بشه که بعضی مواقع هم ممکنه شما صدای تک تک مانندی رو هم از موتور احساس کنید. نشانه سوم کاهش سطح روغن روی گیج روغن موتوره. ببینید، شما وقتی گیج روغن موتور رو در میارید متوجه میشید که سطح روغن موتور داره هی زود به زود کمتر و کمتر میشه و از اون خط ماکسیموم پایینتر اومده. این همون چیزیه که وقتی روغن موتور بعد یه مدت کار میکنه باعث میشه خاصیت خودش رو از دست بده و رقیق‌تر بشه که همین عامل باعث میشه روغن زودتر بخار بشه در اثر حرارت و حالا روغن رقیق‌تر هم زودتر میتونه از درزهای خراب نشتی پیدا کنه به بیرون از موتور که این همون عاملیه که باعث میشه روغن موتور کمتر و کمتر بشه. نشانه چهارم بوی سوختگی روغن و افزایش دود خروجی از اگزوزه. خب این هم به این دلیله که وقتی کیفیت روغن موتور کمتر و کمتر میشه باعث میشه وقتی حالا با قطعات داغ موتور برخورد میکنه روغن موتور بخارهای ایجاد بشه که حالا یه سری از این بخارها از طریق دریچه PCV برمیگرده به داخل موتور و میسوزه که همین عامل باعث میشه یه مقدار بوی سوختگی روغن رو شما احساس کنید و دود خروجی هم نسبتاً به قبل بیشتر میشه. پس با توجه به این موارد که گفتم زمان تعویض روغن موتور رو باید با توجه به شرایط خودروتون و یه سری فاکتورهای دیگه که گفتم باید بسنجید
اگه هر نظری در رابطه با این مورد دارید میتونید توی بخش کامنت ها برام بنویسید. ممنون از توجهتون. فعلا تا بعد.